سلام به همه دوستان و همراهان عزیزم. امیدوارم روزتون پر از نور باشه و بدونید نمیتونید به سمت افقهای تازه شنا کنید مگر اینکه شهامت از دست دادن چشمانداز ساحل رو داشته باشید. برای کشف اتفاقات جدید و رسیدن به اهدافتون باید از نقطه امنتون خارج بشید، دل به دریا بزنید تا بتونید به هدفتون، به خواسته ها و آرزوهاتون برسید. با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که در ذهنتون دارید، نیت تحصیلی، کاری، احساسی، هر نیتی که دارید انجام بدید. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیتاتون رو انجام دادیم با هم ببینیم حافظ امروز چطور ما رو راهنمایی میکنن. سحر ز هاتف غیبم رسید مژده به گوش، که دور شاه شجاع است می دلیر بنوش. شد آن که اهل نظر بر کناره می رفتند، هزار گونه سخن در دهان و لب خاموش. به صوت چنگ بگوییم آن حکایت ها، که از نهفتن آن دیگ سینه میزد جوش. شراب خانگی ترس محتسب خورده، به روی یار بنوشیم و بانگ نوشانوش. ز کوی میکده دوشش به دوش می بردند، امام شهر که سجاده می کشید به دوش. دلا دلالت خیرت کنم به راه نجات، مکن به فسق مباحات و زهد هم مفروش. محل نور تجلیست رای انور شاه، چو قرب او طلبی در صفای نیت کوش. به جز ثنای جلالش مساز ورد ضمیر، که هست گوش دلش محرم پیام سروش. رموز مصلحت ملک خسروان دانند، گدای گوشه نشینی تو حافظا مخروش. خب دوستان، باید بگم این غزل رو حافظ در ایامی سروده که از حکومت پدر شاه شجاع در مضیقه بوده و حکومت به شاه شجاع رسیده و از این سلطنت خوشحاله و در واقع بهش مژده میدن که دوره حکومت شاه شجاع شروع شده و تو میتونی با خیال راحت شراب بنوشی. اما در تفسیر این غزل حافظ میگه دوران سختی برای شما سپری شده و الان زمان اینه که با آرامش بیشتر به امور زندگیتون بپردازید. برای به دست آوردن هدفتون باید بی‌پروا و نترس باشید. ریا و دورویی رو از خودتون دور بکنید و بدونید که بدون صداقت و بدون خلوص نیت به نتیجه مثبتی نخواهید رسید. به امید خدا در این دوره از زندگیتون هم فرصت‌هایی در اختیارتون قرار میگیره که میتونید از این فرصت‌ها به نحو احسن استفاده بکنید تا زندگی جدیدتون رو بسازید. در کاری که قدم گذاشتید شک و تردید جایز نیست. ناامید نباشید، چون در نهایت به هدفتون میرسید. اگر به دنبال نجات و کامیابی در زندگیتون هستید، تعادل و میانه روی رو فراموش نکنید. و حافظ میگه از عبادت کردن ریا، از کار خیری که به دنبالش ریا باشه و برای خودنمایی این کار رو انجام میدید دوری بکنید و از طرف دیگه خیلی کارهای اشتباهی که میکنید و گناه هست، در واقع خلاف دستورات خداوند هست، دوری بکنید و بهش افتخار نکنید. هر کاری که از دستتون برمیاد انجام بدید و در کارهایی که مربوط به شما نمیشه دخالت نکنید. در واقع حافظ میگه اگر میخواید از گرفتاری هایی که براتون پیش اومده، از مشکلاتی که سر راهتون قرار گرفته خلاص بشید، رها بشید و یک زندگی آروم برای خودتون داشته باشید،
همونطور که گفتم تعادل و میانه روی رو در زندگیتون داشته باشید و از گناه و ریاکاری هم دوری بکنید. حافظ میگه شما دارای قلبی پاک و مهربون هستید و در خانواده با اصل و نسبی بزرگ شدید، پرورش پیدا کردید و این خانواده پشتوانه شما محسوب میشن و در گرفتاری ها به کمک شما میان. سعی کنید انگشت نمای دیگران نشید، با دوستان نابابتون نشست و برخاست نکنید که شایسته شما و خانواده‌تون نیست. در مورد نیتی که دارید، مقدمات این نیت هنوز به طور کامل برای شما فراهم نشده و احتیاجی نیست در این مورد عجله داشته باشید. دوستان، حافظ میگه در این هفته یک کاری انجام دادید که این کار برای شما خطرناک بوده و در واقع شما رو تهدید میکرده و اگر خداوند به شما کمک نمیکرد برای شما رسوایی به بار می آورد. بهتره اگر نظری دارید نظرتون رو ادا بکنید و خوبه که خودتون متوجه خطای خودتون شده باشید و لطفی که در واقع خداوند در حق شما کرده و مجدد مرتکب این خطا نشید. و در این مورد حافظ میگه شما به شدت احساس گناه میکنید، خودتون رو از گناهکاران میدونید، ولی بدونید که لطف خدا بیشتر از جرم شما هست. مهربونی خداوند و بخشش خداوند بسیار زیاده. از لطف خداوند ناامید نشید و تنها از خدا کمک بخواید. اگرچه هیچ کاری بدون خواست خدا انجام نمیشه، اما در مورد نیتی که دارید همت و تلاش شما هم لازم هست تا بتونید به هدف مورد نظرتون، به خواستتون و به آرزوهاتون برسید. در مورد نیتی که دارید دلسرد نباشید. در خودتون یک تغییر مثبت، هرچند این تغییر کوچیک باشه، انجام بدید و بدونید با فعالیت هایی که دارید، با اراده‌ای که دارید و تلاشتون میتونید موفقیت رو در آغوش بگیرید. بهتره به دیگران متکی نباشید و تنها روی توانمندی های خودتون تمرکز بکنید. خودتون رو تقویت بکنید تا بتونید به خواسته هاتون برسید، چون شما انسان خوبی هستید و میتونید با کارهایی که انجام میدید به خودتون کمک کنید و به قله‌های بزرگ موفقیت برسید. در ادامه حافظ میگه شما انسان خوب و خیرخواهی هستید. یک سری اعتقادات ویژه‌ای دارید اما خیلی به حلال و حرام توجه نمی کنید. کمی به اطرافیانتون، به اطرافتون نگاه بکنید. از گذشته دوستاتون درس بگیرید، نسبت به اتفاقاتی که براشون افتاده درس بگیرید و همیشه سعی نکنید همه چیز رو خودتون تجربه کنید. گاهی وقتها اتفاقاتی که در اطراف ما میفته برای اینه که چشم ما رو باز بکنه و ما رو نسبت به یک مسائلی روشن بکنه و قرار نیست همه چیز رو خودمون تجربه بکنیم. ما باید از تجربیات اطرافیانمون هم استفاده بکنیم تا بتونیم به اهدافمون، به آرزوهامون برسیم و راه درست رو انتخاب بکنیم. دوستان، اگر نیت تحصیلی یا نیت مهاجرت داشتید، در این موارد براتون اتفاقات مثبتی میفته، اما همه چیز بستگی به خودتون داره که از فرصت پیش اومده چطور استفاده بکنید. گاهی وقتها فرصت ها به ما رو میاره، یا جدی نمیگیریم یا فکر میکنیم فرصت های بهتری قراره پیش بیاد و همیشه این فرصت ها هست و خیلی سهلنگاری میکنیم در استفاده از این موقعیت ها. گوش به زنگ باشید، حواستون رو جمع بکنید. اگر فرصتی در اختیارتون گرفت نادیده نگیرید و از فرصت ها و موقعیت های پیش اومده نهایت بهره و نهایت استفاده رو ببرید. در آخر هم دوستان، حافظ میگه اگر قرضی دارید، اگر نذری دارید، هم قرض و هم نذرتون رو ادا بکنید. و دوستانی که برای فرزند نیت داشتن، باید بگم 2 فرزند در طالع شما دیده میشه. دوستانی که برای بیمارشون نیت داشتن، باید بگم به امید خدا شفا برای بیمارتون نزدیکه
فقط کافیه کمی بیشتر به ایشون رسیدگی بشه، انشالله بهبودی برشون حاصل خواهد شد. رفقای جان، ممنونم که تا پایان این فال با دل و جان همراه بودید. حافظ زبان دل هاست. هر بیتش نوری برای دلهای جویای معنا. اگر این فال با حال دلت همراه شد، بدون که یک نشونه است. نشونه ای از آسمون دلت. دعوتت میکنم فالهای دیگه کانال رو هم ببینی. هر کدومشون قصه ای دارن. پیامی، نوری، یا شاید پاسخی که مدت هاست دنبالش بودی. فراموش نکن تو لایق آرامشی که حافظ همیشه در غزلهاش ازش صحبت میکنه. تا دیدار بعد، با دلی سبک، نیتی روشن و امیدی در دل، بدرود.